پابجی موبایل یکی از هیجان انگیزترین و محبوب ترین بازی های بتل رویال توی دنیای گیمینگه. اما اگه بخواین این بازی رو با خیال راحت و بدون لگ روی گوشیتون اجرا کنین، باید حواستون به یه سری موارد مثل سخت افزار، نرم افزار، صفحه نمایش و باتری موبایلتون باشه. اگه قصد خرید یه گوشی برای اجرای این بازی رو دارید، باید مدل های موجود و مناسب بازار رو بشناسید. ما هم تو این ویدیو بهتون کمک می‌کنیم تا بتونید یک انتخاب ایده‌آل داشته باشید. گوشی موبایل سامسونگ گلکسی S23 FE. قلب هر گوشی گیمینگ سخت افزارشه و گوشی موبایل سامسونگ S23 FE شما رو تو این فاکتور ناامید نمی‌کنه. این گوشی جایگزین پرچم دار با سیستم عامل اندروید، یک چیپ قدرتمند، صفحه نمایش بزرگ و باتری با عمر بالا داره. این گوشی مجهز به یک پنل داینامیک AMOLED 2X که 16 میلیون رنگ رو نمایش میده. این گوشی مجهز به تراشه اگزینوس 2200 با لیتوگرافی 4 نانومتریه که شاید تنها مشکلش یکم داغ کردنش باشه، اما از هر لحاظ این چیپ میتونه از پس کارهای سنگین بر بیاد. در کنار این چیپ یک رم 8 گیگابایتی هم قرار گرفته که خیالتون از بابت فضای مموری کافی برای اجرای بازی راحت باشه. باتری این گوشی هم ظرفیت 4500 میلی آمپری داره و میتونه در طول یک روز جوابگوی نگه داشتن شارژ باشه. گوشی موبایل وان پلاس 11 5G. وان پلاس 11 گوشی پرچمدار این کمپانیه که تیک همه مواردی که برای یه گوشی گیمینگ میخواید رو با قدرت میزنه. صفحه نمایش وان پلاس 11 6.6 اینچه که مجهز به پنل LTPO3 فلوید امولده. نرخ نوسازی 120 هرسی، روشنایی صفحه 1300 نیتی و پشتیبانی از دالبی ویژن و HDR10 پلاس از ویژگی های این صفحه نمایشه که باعث میشه هر بازی ویدیویی رو خیلی چشنواز توی گوشی ببینید. این گوشی مجهز به یکی از قوی ترین تراشه های جدید بازار، یعنی اسنپ دراگون 8 نسل 2 که در مدل های رم مختلف مثل 8، 12 و 16 گیگابایتی وارد بازار شده که خیالتون رو از بابت عملکرد و نداشتن لگ و افت کیفیت راحت کنید. وان پلاس 11 باتری 5000 میلی آمپر ساعتی داره که با یه شارژر 100 واتی هم میتونید خیلی سریع و توی 24 دقیقه گوشی رو شارژ کنید. وان پلاس 11 5G یه گوشی همه فن حریفه که هر پابجی بازی رو راضی نگه میداره. گوشی موبایل گلکسی S23 اولترا. اگه میخواید تجربه گیمینگ رو به حد اکثر برسونید و نهایت لذت رو حین تجربه بازی پابجی موبایل داشته باشید، توصیه میکنم حتما خرید این گوشی رو هم مد نظرتون داشته باشید. این گوشی هوشمند مجهز به یک پنل 6.8 اینچی داینامیک AMOLED 2X 120 هرتزیه و بیشینه روشناییش 1750 نیته که از HDR10 پلاس هم پشتیبانی میکنه، یعنی یه صفحه نمایش که خوراک گیمینگ تو هر ساعت از شبانه روز حتی زیر نور مستقیم خورشیده. این گوشی هم مثل وان پلاس 11 مجهز به تراشه اسنپ دراگون 8 نسل 2 هستش که میتونید در کنار 8 یا 12 گیگابایت رم ازش استفاده کنید و با این سخت افزار بروز و قدرتمند لازم نیست اصلا نگران اجرای بدون مشکل و بدون لگ بازی های موبایلی باشید. این گوشی 5000 میلی آمپر ساعت ظرفیت باتری داره که با یه شارژر 45 واتی هم شارژ میشه تا یه روز هم شارژ نگه میداره. گوشی موبایل نوبیا ZTE Red Magic 8 Pro. Red Magic یه گوشی تماماً گیمینگه و طراحی متفاوتش رو با گوشی‌های دیگه موجود در بازار میتونین با یک نگاه کوچیک متوجه بشید. این گوشی یه صفحه نمایش 6.8 اینچی با پنل AMOLED، نرخ نوسازی 120 هرسی و بیشینه روشنایی 1300 نیتی داره که برای اجرای بازی‌های موبایلی و مولتی مدیا کاملاً مناسبه. این گوشی مجهز به تراشه مدرن و قدرتمند اسنپ دراگون 8 نسل 2 که خیالمون رو از بابت اجراهای سنگین به خصوص بازی های مثل پابجی موبایل و کال آف دیوتی موبایل راحت میکنه. اما بریم سراغ باتری این گوشی که نقطه عطفی هستش داخل ویژگی هاش. Red Magic 8 Pro به یه باتری با ظرفیت 6000 میلی آمپر مجهزه که کاملا یه روز رو میتونید باهاش گیم بزنید و نگران تموم شدن باتری نباشید. یه شارژر 80 واتی هم تو جعبه این گوشی قرار گرفته که تو کمتر از 35 دقیقه گوشیتون رو کاملا شارژ میکنه. گوشی موبایل شیائومی پوکو X5 Pro. شیائومی هم از ساختن یک گوشی قدرتمند برای گیمینگ عقب نشینی نکرده و یکی از بهترین نماینده های این کمپانی برای ساخت گوشی گیمینگ قطعا شیائومی پوکو X5 پروه. از صفحه نمایش این گوشی شروع میکنیم. یه صفحه نمایش 6.67 اینچی با پنل AMOLED و نرخ نوسازی 120 هرتز، پشتیبانی از دالبی ویژن و HDR10 پلاس و بیشینه روشنایی 900 نیت.
صفحه نمایش این گوشی همه چیز تمومه و توی بازی‌های موبایلی یه تصویر چشم نوازی رو بهتون ارائه میده. تو بخش سخت افزار این گوشی مجهز به اسنپ دراگون 778 که در گذشته هم این چیپ رو روی گوشی‌های دیگه‌ای مثل ناتینگ فون 1 دیدیم که عملکرد خوبی رو تو اجرای بازی‌های موبایلی و اجراهای نیمه سنگین داره. دیگه زشت بود این همه گوشی معرفی کردیم، اون وقت سراغ آیفون بازان نریم. گوشی‌های آیفون به چیزای زیادی معروفن، اما اگه یکم سرسخت‌تر دنیای گوشی‌های هوشمند رو دنبال کنید، حتما می‌دونید که تراشه‌ها و پردازنده‌های آیفون خیلی توانا و قدرتمندن. گوشی آیفون 13 که 6.1 اینچ اندازشه، یه پنل OLED با نرخ نوسازی 60 هرتز و پیشینه روشنایی 1200 نیت داره که برای اجرای بازی‌های موبایلی بسیار مناسبه. البته خب اگه نرخ نوسازی 60 هرتزیش یکم بالاتر بود و مثل خیلی از گوشی‌های دیگه 120 هرتز نرخ نوسازی داشت خیلی بهتر میشد، اما خب بازم شاید نرم و روون بودن iOS بچربه به اینکه 120 هرتزی نیست. ناتینگ فون 2. کمپانی ناتینگ با گوشی اولش که مشخصات یه گوشی میان رده رو داشت خیلی گزینه مناسبی برای گیمرها به حساب نمیومد، اما ناتینگ فون 2 از لحاظ سخت افزار چند صد بالاتر از گوشی قبلی این کمپانیه. ناتینگ فون 2 مجهز به تراشه اسنپ دراگون 8 پلاس نسل 1 که در مقایسه با نسخه عادی اسنپ دراگون 8 نسل 1 مشکلات حرارت و لگ تو اجرا رو رفع کرده و یه تراشه خیلی قدرتمند برای اجرای اپلیکیشن ها و بازی های خیلی سنگینه. صفحه نمایش این گوشی 6.7 اینچه و به پنل LTPO OLED مجهز شده که نرخ نوسازی 120 هرتزی، بیشینه روشنایی 1600 نیتی و پشتیبانی از HDR10 پلاس و دالبی ویژن رو ارائه میده. برای کارهای مختلف مثل بازی کردن و فیلم دیدن این صفحه نمایش حرف نداره و خیالتون از این بابت راحت باشه. از لحاظ باتری هم ظرفیت 4700 میلی آمپر ساعتی داره که با یه شارژر 45 واتی میتونید تو کمتر از 1 ساعت کامل شارژش کنید و تا یک روز کامل هم ازش شارژ دریافت کنید. مرسی که تا انتهای این ویدیو همراه ما بودید. سعی کردیم سراغ برندهای مختلف و گوشی‌های مختلف بریم که انتخاب راحت‌تری داشته باشید. هر کدوم از این گوشی‌ها رو که انتخاب کنید میتونید بازی پابجی یا مثلا کال آف دیوتی موبایل رو روش راحت اجرا کنید. یادتون باشه که تمام این گوشی‌ها رو میتونید همین حالا از سایت کلاسیک با بهترین قیمت بازار تهیه کنید و بعد هم بهمون بگین که جای خالی کدوم گوشی توی این لیست احساس میشه.